سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و حتما به شعر علاقه‌مندید که دارید من رو میبینید. پس بریم سراغ اپیزود دهم از دفتر اول مثنوی معنوی و اتفاقا قسمت آخر داستان پادشاه و کنیزک. خب رسیدیم به یک بخش عجیب از این داستان. عجیب کجاشه عرض خواهم کرد خدمتتون. فقط اگه دارید من رو از طریق ریکامندیشن یوتیوب میبینید، یعنی اگر دارید از طریق پیشنهادی که یوتیوب به شما داده این ویدیو رو میبینید و از وسط داستان ورود کردید، حتما برید و از ابتدا این پلیلیست رو ببینید. لینکش رو این بالا میذارم، لینک پلیلیست رو، که اصلا بفهمید ماجرا چی هست و سردرگم نشید یا از وسط داستان ورود نکنید. بگذریم. اگه خاطرتون باشه رسیدیم به این نقطه که طبیب الهی بالاخره درد و رنج این کنیزک رو متوجه میشه و رو معاینه میکنه، میفهمه که حالا به طریقی که قبلا توضیح دادم و تفسیر کردم به نتیجه میرسه که این عاشق یک زرگر هست در شهر سمرقند و میره به پادشاه سربسته این رو میگه و میگه 2-3 نفر از این خدم و حشمتو بفرست اونجا و زر با خودشون ببرن، یک کیسه زری ببرن، یه سری وعده و وعید به او بدن، یک خلعت و لباس زیبا براش ببرن، اون رو مغرور کنن و بردارن بیارن. و تخمینش هم درست بود، این اتفاق میفته و این خدم و حشم پادشاه، فرستاده های پادشاه که میرسن به سمت سمرقند و با زرگر صحبت میکنن. زرگر به تصور این که او الان داره میره امور زرگری دربار پادشاهی رو قبول بکنه و بعداً احتمالاً به مقام و منصبی میرسه، هنوز هیچی نشده، براش خلعت زیبا آوردن، اون میشینه روی اسب عربی، اسب تازی و تاخت میتازه و میرسه به دربار پادشاه. زمانی که میرسه، از اونجایی که میدونستن که این زرگر و کنیزک با هم ارتباطی داشتن قبلا و کنیزک عاشق این زرگر بوده و به خاطر این الان به این روز افتاده که ازش دوره، اینا رو طبیب به پادشاه میگه مایه وصل این دوتاشو بذار اینا به هم برسن، اینا پیش هم قرار بگیرن. اگه دردش و این آتش در دل این کنیزک از فراق اوست، پس بذارین وصل مثل یک آب بریزه روی این آتش و این کنیزک حالش خوب بشه و میشه. چند وقت اینها با هم هستن، از همدیگه لذت میبرن، کامرانی میکنن و کنیزک حالش کاملا خوب میشه. و بلا فاصله پس از اینکه کنیزک از رنج و بیماری رها میشه و حالش خوب میشه، طبیب الهی یک شربت درست میکنه، به خورد زرگر میده، زرگر در جا مریض میشه و میمیره. و خاطرتون اگر باشه قصدش این بود که این زرگر رو به رنجوری بره و یواش یواش زیبایی ظاهرش از بین بره و نشون بده که کنیزک عاشق ظاهر و موقعیت این در حقیقت زرگر شده بود و کنیزک عشق اصیلی به این زرگر نداشته، صرفاً به خاطر دارایی او و به خاطر جمالات و کمالات او بود. وقتی که این اتفاق میفته و او رو به رنجوری میره، مریض میشه، بیمار میشه، یواش یواش صورتش تحلیل میره و زیباییش رو از دست میده، این کنیزک هم عقب نشینی میکنه و از عشق او دست میکشه. این عشق در حقیقت زرگر در دل او ناپدید میشه و میمیره، مدفون میشه. خب تا اینجای داستان که مشخص حرف چی هست. سوال پیش میاد که خب شما خواستین موضوع رو بیان بکنی، چرا زرگر رو کشتی؟ مشکل از کجا بود که زرگر رو کشتی؟ و در این بخش قسمت عجیب همینجاست. تایتل این بخش، تیتری که خود مولانا برای این بخش از مثنوی انتخاب کرده، شرح کشته شدن زرگر به دست طبیب الهی هست. میخواد براتون توضیح بده که چرا این بخش من آوردن توی داستان، چرا یه اونقدر خشونت به خرج دادن کشت طبیب. و عجیبش اینجاست، تا اینجا هم عجیب نیست، عجیب اینجاست که این تایتل و این سکشن رو گذاشته براتون که میخوام بهتون توضیح بدم که چرا این اتفاق افتاده، ولی توضیح بهتون نمیده و پشت این توضیح ندادن دلیلی داره که حالا عرض میکنم. بریم با همین دو بیت بخونیم مثل قدیم، بیایم پایین، بریم جلو، تفسیرش بکنیم، متوجه میشید. خب تایتل این بخش هست شرح و تفسیر کشتن مرد زرگر به اشارت الهی بود. در بیت 222 221 رو خوندیم توی اپیزود قبلی، 222 و 223 میگه کشتن این مرد بر دست حکیم، نی پی امید بود و نی ز بیم. اون نکشتش از برای طبع شاه، تا نیامد امر و الهام اله. پی امید و بیم به معنای ترس هست. میگه کشتن این مرد بر دست حکیم، این که زرگر به دست حکیم الهی، طبیب الهی کشته شد،
به این خاطر نبود که این حکیم الهی انتظار در حقیقت عطای پادشاهو داشت، انتظار داشت که امیدی از پادشاه داشت که به خاطر اینکه خب پادشاه این کنیزک رو خریده بود، حالا این زرگر رو آورد، کنیزک حالش خوب شد، پس زرگر رو میکشیم، کنیزک رو تحویل پادشاه میدیم. برای این نبود، به خاطر اینکه پادشاه به او لطفی بکنه نبود و نیز بیم از سر ترس هم نبود، از سر این نبود که ممکنه پادشاه مثلا بلایی سر حکیم الهی بیاره. پادشاه خودش با زاری رفته بود مسجد و درخواست کرده بود و در خواب دیده بود، خداوند بهش الهام کرده بود که قرار من یک طبیبی رو برات بفرستم. بنابراین اینجا داره میگه اگر کشت این در حقیقت زرگر رو، این از پادشاه دستور نداشت و نه امیدی به عمل کرده پادشاه برای خودش به واسطه این قتل داشت و نه میترسید که اگر این کار رو نکنه پادشاه حالا قراره چی کار بکنه و عقابی به او وارد بکنه، در حقیقت او رو اذیت بکنه بابت این ماجرا. اینجا داره میگه تصمیم خود طبیب الهی بود، هیچ ارتباطی به پادشاه نداره. اون نکشتش از برای طبع شاه، اون به خاطر خوشایند بود، به خاطر خوشایند و دل بخواه شاه، به خاطر طبع شاه او رو نکشت تا نیامد امر و الهام اله. میگه بلکه تا زمانی که امر و الهام خداوند به این حکیم نرسید اون به این کار اقدام نکرد. یعنی داره میگه این حکیم اگر این کار رو کرده حتما امر خداوند بوده که این کار رو کرده. در بیت 224 و 225 میگه آن پسر را کش خضر ببرید حلق، سر آن را در نیابد عام خلق. آن که از حق یابد و وحی و جواب، هر چه فرماید بود عین ثواب. حالا داره به چی اشاره میکنه؟ این خضر که عرض کردم چی هست؟ به داستان حضرت خضر و حضرت موسی اشاره میکنه. این که خضر خوندم بنا به ضرورت شعری هست. جای دیگه هم در این بخش در همین اپیزود اومده، دوباره دیگه هم این اسم رو آورده. یه جا خضر باید خونده شه و یک جا خضر، چون اسم صحیح خضر هست. حالا ماجرای حضرت خضر و حضرت موسی چی بوده؟ باید برگردیم به یه پستی که قبلا براتون گذاشتم، احتمالاً شاید ندیده باشیدش. از فاضل نظری یک غزلی براتون خیلی قبلتر 5-6 ماه پیش خوندم، لینکش رو این بالا میذارم براتون، حتما بهش مراجعه بکنید. غزل بسیار زیباست. یک بیتی اونجا داشت میگفت میان خضر و موسی چون فراق افتاد فهمیدم که گاهی واقعیت با حقیقت در منافات است. اونجا فرق واقعیت با حقیقت رو براتون بیان کردم. اینکه یک مثال سطحی امروز براتون بزنم، ممکن شما نشسته باشید تو تراس خونتون و ببینید که این آفتاب داره صبح از این ور طلوع میکنه، شب از اون ور غروب میکنه و به این عجیبه که خب این آفتابی که داره میاد بالا و میره پایین، این واقعیتی است که شما دارید با چشم میبینید، ولی حقیقتی نیست. آفتاب ثابته، ما داریم جابجا میشیم، زمین داره جابجا میشه. بنابراین حتی واقعیت هم با حقیقت در منافات هست و با هم فرق دارن. حالا چرا به این قاعده اشاره میکنه؟ اینجا داره میگه آن پسر را کش خضر ببرید حلق، سر آن را در نیابد عام خلق. آن پسر کیه؟ خضر چیه؟ داره میگه اون پسری که خضر حلقش رو برید و گلوش رو برید، سر اون رو همه درک نمیکنن. مردم عوام نمیفهمن که این قضیه چی بوده، به سادگی نمیتونن متوجهش بشن. حالا این پسر کیه و حلقش از کجا دریده شده؟ ببینید حضرت موسی از خداوند درخواست طلب علم بیشتر و دانستن نادانسته ها رو میکنه و خداوند اون رو هدایت میکنه به سمت خضر، میگه برو پیش اون بهت یاد میده. وقتی که میره پیش خضر یه نگاهی بهش میندازه، یعنی با خضر که صحبت میکنه، من خلاصه عرض میکنم خدمتتون، روایت خیلی طولانی هست. خضر به اون میگه تو نمیتونی تحمل بکنی، تو مرد این راه نیستی و حضرت موسی اصرار میکنه و خضر هم بهش میگه او باش، میخوای علمت غنی‌تر بشه با من بیا، همراه من باش، ولی از من سوال نپرس، هیچی رو از من سوال نپرس که چرا این کارو میکنی، صبر کن. مقام صبر رو میخواست نشون بده و اینکه همین واقعیت و حقیقت گهگداری در منافات. میرن و اتفاقاتی میفته در این حین. میره اول حضرت خضر یه کشتی رو بنده سوراخ میکنه، بعد حضرت موسی بهش میگه مرد حسابی تو چرا کشتی مردم رو سوراخ کردی؟ قایق مردم، قایق باش میرن ماهیگیری میکنن، قشر ضعیفی هستن، چرا باشه قایق اینو کشتی اینو سوراخ کردین؟ کشتی آسیب میبینه غرق میشه که. بهش میگه مگه نگفتم از من سوال نپرس؟
بابت کاری که میکنه. حضرت موسی سکوت میکنه، میگه باش من فراموش کردم، عذر میخوام. میرن جلوتر، میبینن که یه لحظه حضرت خضر یک نوجوان یک پسری رو کشت و حضرت موسی مجددا تعجب میکنه. این داره به همون اشاره میکنه، آن پسر را کش خضر ببرید حلق، سر آن را در نیابد عام خلق. داره به این بخش دوم اشاره میکنه. میرن جلو، به نوجوانی رو میکشه و حضرت موسی مجددا تاب و تحملش تموم میشه. میگه او چیکار میکنی؟ چرا این بچه رو کشتی؟ و خضر مجددا بهش نگاهی میندازه و میگه که من به تو نگفتم سوال نباید بپرسی، سوال نپرس. مجددا حضرت موسی سکوت اختیار میکنه و میرن داخل یک قریه و شهری که اونجا درخواست آب و غذا میکنن از بقیه و کسی هیچ کمکی بهشون نمیکنه، آب و غذای بهشون نمیده، ازشون استقبال گرمی نمیکنن. من خیلی دارم نقل به مضمون میکنم، یعنی خیلی دارم کوتاه این رو عرض میکنم خدمتتون، داستان دقیق تر از این حرف هست. و خضر یه لحظه آستین بالا میزنه، میبینه یه دیواری داره میریزه. به موسی هم میگه این دیوار رو اینجا تعمیر کنه و این دیوار رو تعمیر میکنه و دیگه حضرت موسی تحملش تموم میشه. میگه تو چیکار میکنی؟ ما اینا آب و غذا خواستیم، اینا از ما استقبال نکردن و آب میخواستیم به ما ندادن، غذا میخواستیم به ما ندادن و تو ما داری دیوار اینا رو درست میکنی. بعد حضرت خضر بهش میگه که نه ببین دیگه شد 3 بار دیگه، من به تو گفته بودم تو تحمل نمیکنی، دیگه مسیر من از مسیر تو جداست، ولی برات توضیح میدم چی شد، چرا این کارها رو کردم. اگر من اون کشتی رو سوراخ کردم دلیلش این بود که اینها یک حاکم ظالمی داشتن که کشتی‌های سالم رو مصادره می‌کرد و می‌فرستاد به جنگ و من یک سوراخ سطحی روی کشتی این بنده خدا گذاشتم اونقدر دیگه قابل تعمیر باشه، تعمیرش بکنن. ولی وقتی پادشاه و فرستادهای پادشاه میان میبینن که این کشتی سالم نیست، از بردنش صرف نظر میکنن. بنابراین این میتونست با همون کشتیش بره به ماهیگیریش بپردازه و امرار معاشش به خطر نمیافتاد. یک اون پسری که کشتن پسر خلفی نبود و قرار بود پدر و مادرش رو هم دچار دردسرهای سنگینی بکنه و به امر خدا این کار رو کردم، او رو از بین بردم و اما قرار اونها مجددا پسری رو، فرزندی رو به دنیا بیارن، فرزندانی رو به دنیا بیارن که زندگیشون خیلی جذاب و زیبا هم خواهد بود. من نه تایید میکنم نه تکذیب این اتفاقات رو، اینا در قالب داستان من دارم خدمت شما عرض میکنم که الله خدا گویا در قرآن در یکی از سوره فکر کنم سوره کهف هست این رو بیان کرده. یعنی من موضع شخصی ندارم بابت این اتفاق، فقط دارم این قالب داستانی رو براتون روایت میکنم. وقتی رفتیم داخل اون شهر و من اون دیوار رو درست کردم به خاطر این بود که گنجی زیر این دیوار نهفته شده بود که برای 2 یتیم بوده از گذشته و اگر این در حقیقت دیوار میریخت و میمدن این رو بردارن امکان داشت که به اون گنج دسترسی پیدا بکنن و به اون ارث دسترسی پیدا بکنن و به این 2 بچه یتیم نرسه. بنابراین پشت هر کدوم از این امورات یک دلیلی داشت، اما حضرت موسی رو نمیتونست متوجه بشه و اتفاقا این یکی از قاعده هایی هست که داریم ما در داستان های ادیان که حضرت موسی جزو معدود پیامبران خدا بود که مردود شد در یکی از امتحاناتش که امتحان صبر بود. اینجا هم داره میگه آن پسر را کش خضر ببرید حلق، اون پسری که خضر حلقش رو برید، سر آن دلیل آن و راز پشت اون رو در نیابد عام خلق، همه نمیتونن متوجه بشن. آن که از حق یابد و وحی و جواب، هر چه فرماید بود عین ثواب. اون پیر و اون حکیم الهی که از بارگاه الهی بهش وحی رسیده و از جانب خدا دستور میگیره و برای اموراتش سوال و جواب میشه، هر چی بگه و هر کاری بکنه عین ثوابه، خطا در کارش نیست. ممکن شما دلیلش رو نفهمی اما اون میدونه داره چی کار میکنه. اینجا داره به حکیم الهی در حقیقت اشاره میکنه. بیت 226 و 227 میگه آن که جان بخشد اگر بکشد رواست، نایب است و دست او دست خداست. همچو اسماعیل پیشش سر بنه، شاد و خندان پیش تیغش جان بده. آن که جان بخشد اگر بکشد رواست، اونی که به آدمی جان میبخشه اگر همون جان رو بگیره روا و جایزه. نایب است و دست او دست خداست، به خاطر اینکه اون ولی و نایب خداوند هست و هر چی که انجام بده درسته.
مگه این قبل از این حکیم الهی زمانی که میبینه این کنیزک رو میخره و میبینه این بیماره، میره دست به دامان طبیب میشه، همه طبیبان شهر رو خبر میکنه، طبیبان حاذق و ماهر رو میان بالای سر این و هر کاری میکنن، هر چی دارو به کنیزک میدن برعکس عمل میکنه، حالش بدتر میشه. و اونجا اشاره میکنه به این که به خاطر اینکه اینا انشالله نگفته بودن، اینا توکل به خدا نداشتن، فکر میکردن با همین علم ناقص خودشون میتونن این ماجرا رو حل بکنن و این علم و این عقل ناقص پاسخ هر سوالی رو میدونه. برای همین مغرور بودن و میگفتن این هر چیش باشه ما خوبش میکنیم. خدا هم صاف گذاشت تو کاسهشون، هر کاری میکردن برعکس جواب میگرفتن. میگه اونها نتونستن. چرا؟ به خاطر اینکه معتقد نبودن که این جان رو خدا در ابتدا میده و اونی هم که جان رو میگیره خداست. اگر یک طبیبی میاد اینجا و یک حال بیماری رو خوب میکنه، صرفاً عمل کرده اون نیست، بلکه خواست خدا این بوده. عرض کردم من هیچ کدوم از اینها رو تایید و تکذیب نمی کنم. این داستانها و این روایات که مثنوی بیان کرده 700 سال پیش مولانا توی مثنوی بیانشون کرده. بنابراین مثال هایی است که میطلبیده برای اینکه درک بشر اون روزی از این ماجراها و گرفتن درس از یک داستان شاید به این طریق ممکن بوده. بنابراین من تحلیلش نمیخوام بکنم، من فقط دارم بهتون انتقال میدم ماجرا رو. میگه جون رو که داره خدا میده، پس اون رو هم خدا میگیره. پس مگه این حکیم از سمت خدا نیومده بود؟ من که اول رفته بودم سراغ طبیبانی که همینجوری درمان میکنن، طبیبانی که فقط ظاهر رو میبینن. وقتی ناامید شدم رفتم مسجد، از خدا خواستم که یکی رو بده یه کاریش بکن. او هم به من توی خواب الهام کرد که قرار یک طبیب برات بفرستم. من با ادب به پیشواز او رفتم و مگه همین طبیب الهی نیومد پیش این کنیزک و به او جان بخشید؟ پس اونی که جان رو میبخشه اگر بگیره رواست، چون این طبیب الهی نیست که جان رو میبخشه و میگیره. او وسیله و دست خداست. خدا داره این کار رو میکنه. این طبیب الهی صرفاً وسیله است، نایب است و دست او دست خداست. هرچی انجام بده امر خداست و درست. همچو اسماعیل پیشش سر بنه، شاد و خندان پیش تیغش جان بده. داستان حضرت اسماعیل و حضرت ابراهیم و عید قربان و قربانی و اینا هست که من قبلا براتون توضیح دادم مفصله، که حضرت ابراهیم خواب میبینه و میره اسماعیل فرزندش رو، البته یهودها میگن تفاوت دین یهود و اسلام و اتفاقا مشکلاتشون با هم از اینجا سرچشمه میگیره که یهودی ها میگن اون فرزندی که اسماعیل، اون فرزندی که ابراهیم بردش به قربانگاه که او رو قربانی بکنه اسحاق بود و مسلمانان میگن خیر اسماعیل بود. و خب قطع به یقین مولانا از اونجایی که مسلمان بوده اسماعیل رو پیش میکشه و میگه مثل اسماعیل باش. اسماعیل وقتی که ابراهیم خواب دید که باید بهش خداوند دستور داده که این رو ببر و بچت رو قربانی بکن، اسماعیل رو قربانی بکن، اسماعیل رو بیدار میکنه. اسماعیل هم هیچی نمیگه، میگه اگه 3 بار بابا خواب دیدی، اگه همچین چیزیه من هیچ مشکلی ندارم، حتما امر خداست، منو ببر قربانی کن. که او رو میبره و میخواد قربانیش بکنه، اما این چاقو نمیبره و به امر خدا اون لحظه قوچی فرود میاد و میگه خب حالا اینو قربانی کن. این آزمون حضرت ابراهیم بوده. میگه همچون اسماعیل پیشش سر بنه. میگه همونجوری که اسماعیل در برابر حضرت ابراهیم تسلیم بود و وقتی که ابراهیم گفت باید بریم قربانیت بکنم، اونم گفت حتما امر خداست، هر چی تو میگی، تو پیامبر خدا هستی، باشه بریم، هر چی تو میگی همونه. اصلا سوال نپرسید و گفت باش، تسلیم بود. شاد و خندان پیش تیغش جان بده. سر اطاعت فرود بیار، شاد و خندان باش، اعتراضی هم نکن، غصه‌ای هم نداشته باش، خوشنود باش از این مسئله. و این اشاره میکنه به رابطه مرید و مرشد، یعنی صرفاً حرف اسماعیل و حضرت ابراهیم نیست که یک مرید باید در برابر هادی و مرشدش مطیع کامل باشه، سر اطاعت فرود بیاره. و عملاً میگه انسان ناقص باید در برابر حکم انسان کامل تسلیم باشه، که این یک اصل عرفانی هست. ببینید اینجا ممکنه مسائل با هم خلط بشه، قاطی بشه. اشتباه نکنید، چون همین میتونه مفسد خیز باشه، یعنی همین میتونه قابل سوء استفاده باشه. این نیست که اگر یک نفر اومد و به شما وانمود کرد که من ولی خداوند هستم و هر اونچه که من میگم
امر من امری است که باید اطاعت بکنید، شما ندیده و نشنفته هر جمجی اطاعت بکنید بره. خیر، یه ذره به سیر این داستان دقت بکنید، این که این مرید چگونه این مرشد رو پیدا کرد. اگر ابراهیم رفت به سمت اسماعیل و گفت باید قربانیت بکنم، در خواب خداوند به او الهام کرد. امر خداوند بود. بنابراین برای همین اسماعیل که در حقیقت ابراهیم رو یک انسان کامل زمان خود میدید و نبی خدا میدید، اطاعت کرد. مثل یک مرید به مرشدش سر نهاد و اطاعت کرد و رفت بدون اینکه هیچ اعتراضی بکنه. اینجا هم این پادشاه وقتی که میبینه حکیم الهی میخواد اول زرگر رو فرا بخونه و بدتش به کنیزک، خب او عاشق کنیزک شده بود و خریده بودش، خواست از او برخوردار بشه و خب یهو میبینه اون مریض میشه، میره اینو خوبش بکنه، میبینه که طبیب میگه که زرگر رو بردار بیار اینا رو به وصل هم برسون. خب مسلما اگه آدم عاقل باشه این کارو نمیکنه، ولی او نه، او به امر طبیب داشت جلو میرفت، چون اون طبیب رو کی برش فرستاده بود. باز هم او رفته بود مسجد، گریه و زاری کرده بود و خدا در خواب به او الهام کرد که آقا من دارم یکی برات میفرستم، اونی که داره میاد از سمت ماست، حواست باشه. بنابراین الهام شده بود به او. یعنی صرفاً این نیست که هر کسی با هر ادعایی خودش رو در این مقام قرار بده. این مقام یک مقامی هست که یک مدیوم هایی داره. این مرشد بودن و راهبر و رهبر بودن برای یک مرید، برای کسی که تازه مسیر سلوک رو شروع کرده، یک قواعدی داره. این گونه نیست که هر کسی مدعی همچین جایگاهی بشه. بنابراین اگر چنان مریدی بودید، چنان مرشدی پیدا کردید، یک مرید باید اطاعت کامل از مرشد بکنه، چون ممکنه بعضی از تصمیمات مرشد رو نفهمه، اما دلیل این نیست، او بی دلیل این کارها رو نمیکنه، حتما دلیلی پشت سر اموراتش هست. در بیت 228 و 229 میگه تا بماند جانت خندان تا ابد، همچو جان پاک احمد با احد، عاشقان جام فرح آنگه کشند، که به دست خیش خوبانشان کشند. حرف پشتش هست. تا بماند جانت خندان تا ابد، این جانت همون جانت هست. بر اساس ضرورت شعری من جانت خوندمش که وزن حفظ بشه. میگه برای اینکه جونت همواره شادان و خندان بمونه، همیشه سرمست باشی، همون جوری که حضرت احمد در پیشگاه و درگاه خداوند همیشه شاد و خندان بود، باید تسلیم مرشد باشی. که این مرشد نبی خداونده و از سمت خداوند اومده به سمت تو و تو مریدش شدی، همیشه باید مطیعش باشی، چون امر او امر خداست. و عملا یه ذره بازتر این رو نگاه بکنید، شما تسلیم امر خداوند شدید، بنابراین آسایش خاطر بیشتری دارید. اگه دقت بکنید یه اتفاق خوبی که برای شما میفته که خب یه اتفاق خوبیه، دنیا بر وفق مراد شما هم شادمان هستید، اما یک اتفاق ناگوار میفته، بر خلاف محاسباتتون اتفاق میفته در زندگیتون که ناگوار هست و قرار اذیتتون بکنه، شما آسایش خاطر و آرامش خاطرتون رو از دست میدید. اما اگر تسلیم امر خداوند باشید، میدونید که این حادثه‌ای که برای شما رخ داده و این در ناگواری که روی زندگی شما باز شده حتما دلیلی داره که شما از درکش عاجز هستید. حتما تدبیری پشت این اتفاق هست که فقط خدا میدونه و شما نمیدونید. این داستان که هر اتفاق میفته و ماها نمیدونیم، یعنی مخصوصا تو سنت ما این زیاده، یه اتفاق ناگواری میفته، یه چیزی باید میشده نمیشه، اتفاق بدی بوده، حالا به هر جهت. همیشه پدر بزرگ مادر بزرگامون وقتی ما رو میدیدن یه اتفاق اینجوری ما در غم و غصه غرق بودیم، میگفتن قسمت این بوده دیگه، قسمت این بوده، یعنی یه حکمتی توش بوده. همیشه این رو همیشه هممون شنیدیم، مخصوصا ما ایرانی ها، فارسی زبون ها، این به گوش همه ما آشناست، حکمتی توش هست، یک حکمت و یک دلیلی و یک تدبیری پشت این هست که ما نمیدونیم، ولی حتما او میدونه، او ناظر به همه چیزه. بنابراین اگر میخوای جانت خندان باشه، تسلیم تدبیر او باش. هر آنچه که میگه و میکنه و هر آنچه که میبینی، دلیلش رو در او جستجو کن. اینجوری همیشه آرامش خاطر داری. عاشقان جام فرح آنگه کشند، که به دست خیش خوبانشان کشند.
جام فرح یعنی جام سرمستی و شادمانی. میگه عاشقان زمانی این جام شادمانی رو سر میکشن، زمانی شاد زیست میکنن، شاد زندگی میکنن که به دست خویش خوبانشان کشن، که این معشوق اونها بیاد و خودش به دست خودش جان عاشق رو بگیره و برداره ببره. منظور مرگ نفس نیست. اگر این معشوق رو تعمیم بدیم به معشوق کل که خداوند هست، میگه یک عاشق خداوند زمان این جام سرمستی و خوشحالی رو سر میکشه که خدا به امر خودش بیاد و او رو انتخاب بکنه و جان او رو بگیره. این جان همون هستی بی خود بی جهت مجازی هست، همون خود خودخواهش هست. من قبلا یه غزلی براتون تفسیر کردم در این رابطه، حتما ببینید. اگر ندیدید حتما ببینید، لینکش رو این بالا براتون میذارم. گفت دشمن خویشیم و یار آن که ما را میکشد، غرق دریاییم و ما را موج دریا میکشد، زان چنین خندان و خوش ما جان شیرین میدهیم، کان ملک ما را به قند و شهد و حلوا میکشد. همچو اسماعیل گردن پیش خنجر خوش بنه، در مدزد از وی گلوگر میکشد تا میکشد. چرا؟ چون آن قصاب عاشقان بس خوب و زیبا میکشد. قبلا تفسیرش کردم براتون، اونجا هم به اسماعیل اشاره کرده. قضیه از این قرار هست که داره میگه اگر خود خداوند شما رو برای قربانی کردن انتخاب بکنه، شما یک پرده بین خودتون و خداوند دارید. همیشه از خود باید به خدا رسید، اما تنها چیزی که در خودتون اجازه نمیده که به خداوند برسید، یک خود دیگه خودتون هست. شما یک خود معرفت جو و معرفت طلب دارید و یک خود خودخواه دارید. این خود خودخواه شما با عقلانیت میره جلو، اما خود معرفت طلبتون با عشق میره جلو. و این عقل همیشه جلو این عشق رو میگیره. همون دو پادشاهی هستند که در یک اقلیم نمی گنجن. این عقل میاد چیره بشه به عشق و اگر موفق بشه، اگر عقلانیتتون به دلتون ارجحیت پیدا بکنه، به احساستون، به عشقتون ارجحیت پیدا بکنه، شما به سمت منفعت طلبی میرید، به خاطر اینکه عقل شما نمیذاره که شما آسیب ببینید، نمیذاره شما بیگدار به آب بزنید، نمیذاره شما عشق رو در تمام عرصه های زندگیتون دخیل بکنید، به خاطر اینکه عشق عصیان داره، عشق زجر داره، عشق سختی داره. اونجا هم همین رو میگفت توی اون غزل که این خود خودخواه رو شما اگه از میون بردارید، هیچ پرده‌ای بین شما و خدا نمیمونه. شما میتونید معشوق کل رو بهش دسترسی پیدا بکنید و ببینیدش، به شرط اینکه این خود خودخواه رو بردارید. خودتون که نمیتونید، پس شما دشمن خویشید، دشمن خویشه، دشمن خود هستید و یار آن که ما را میکشد، یار آن کسی که میاد این خود خودخواه رو از ما میگیره و میبره. برای مولانا این کار رو شمس کرد. در بیت 230 و 231 میگه شاه آن خون از پی شهوت نکرد، تو رها کن بدگمانی و نبرد. تو گمان بردی که کرد آلودگی، در صفا غش کی هلد پالودگی. شاه آن خون از پی شهوت نکرد. شهوت یعنی هوای نفس، درخواستای نفسانی. این شاه رو شما میتونید خود پادشاه در نظر بگیرید یا طبیب الهی. دیگه اینجا بعد خیلی وارد سطح نشید. اگه معنای لغوی بکنید خود پادشاه هست، اگر نه استعاره از طبیب بگیرید باز هم یک معنی میده، چون شاه پادشاه تحت امر طبیب الهی بود و طبیب الهی هم تحت امر خداوند، بنابراین تفاوتی نمیکنه. داره میگه شاه آن خون از پی شهوت نکرد. میگه شاه اون خونی که ریخت از هوای نفسانی نبود یا طبیب. حالا طبیب هم مگه ریخته بشه، خب شاه رضایت داده که خب این زرگر رو بکش دیگه، تحت امر طبیب بود. اینکه این اتفاقی که افتاده از روی هواهای نفسانی نبوده، از شهوت رانی نبوده، اینکه خب حالا زرگر رو حذف بکنیم، پادشاه و کنیزک با هم آمیزش بکنن. نه، تو رها کن بدگمانی و نبرد. تو هم مجادله نکن درباره این اتفاق، بد فکر نکن. تو گمان بردی که کرد آلودگی، در صفا غش کی هلد پالودگی. هلیدن یعنی قرار دادن، گذاشتن. میگی تو اینجوری گمان کردی که این شاه یا اون طبیب با غرضها و شهوتهای نفسانی خودش رو درگیر این آلودگی کرد که زرگر رو به کشتن بده؟ نه، در صفا غش کی هلد پالودگی. اونی که
جانش صفا داره و عملاً نفسش از آلودگی‌های نفسانی پاک شده، جسم و جانش با صفا شده، قش کی هلت پالودگی؟ قش یعنی ناخالصی. کی هلت پالودگی؟ میگه چجوری ممکنه کسی که خالص شده و نفسش از هواهای نفسانی و درخواستهای مادی در حقیقت آری شده، چجوری ممکن ناخالصی توی کار خودش به کار ببره؟ بنابراین گمان بد رو کنار بگذار. در بیت 232 و 233 میگه بهر آن است این ریاضت و این جفا، تا برآرد کوره از نقره جفا. بهر آن است امتحان نیک و بد، تا بجوشد بر سر آرد زر زبد. میگه این ریاضت و این جفا، میگه این ریاضت و مشقت، بر این ریاضتی که صوفیان و عارفان به جسمشون میدن برای تصفیه نفسه. تا برآرد کوره از نقره جفا، میگه این کوره وقتی میگدازه نقره رو از جفا جدا میکنه. جفا به معنای خس و خاشاک است. این کوره باید گداخته بشه که این ناخالصی ها رو از نقره جدا بکنه. این اشاره میکنه به این ریاضت اهل سلوک. اونها هم ریاضت میدن جسم رو برای اینکه این زنگار و تیرگی های جسمانی و نفسانی رو ازش بگیرن. به جسم ریاضت میدن. دیدید حتما توی هند هم مخصوصا هستن ریاضت کشانی هستن که هنوزم مکتبشون این هست. میبینید با یه غذای خیلی محدود با 2-3 تا بادوم یک هفته رو سر میکنن، برای اینکه نشون بدن به جسم رو ریاضت بدن که از هواهای نفسانی، از تیرگی ها پاک بشه و یادش بیاد که روحه که این جانه که این جسم رو داره کنترل میکنه. با جان باید پیش برن، نه با جسم. جسم وسیله‌ایه که این جان رو در خودش اسیر کرده، این روح رو در خودش اسیر کرده. اگه جسم رو پابند بکنید این روح به پرواز در میاد. بهر آن است امتحان نیک و بد، تا بجوشد بر سر آرد زر زبد. زبد یعنی این کف مایعات. نمیدونم دقت کردید یا نه، یک مایع رو اگر به جوش بیاری روش کفی جمع میشه، ناخالصیاش همیشه میاد رو، به این میگن زبد. داره میگه بهر آن است امتحان نیک و بد. داره میگه این امتحاناتی که در زندگیتون باهاش مواجه میشید برای اینه که بتونید خوبی رو از بدی جدا بکنید، برای اینکه بتونید ناخالصی ها رو از خودتون بگیرید. تا بجوشد بر سر آرد زر زبد. این زر باید بجوشه، این طلا باید به جوش بیاد که این زبد و کف این مایه روش جمع بشه، ناخالصی هاش ازش جدا بشه و این عیار این طلا کامل بشه. اشاره میکنه به این که ممکنه در زندگیتون بارها و بارها درگیر شرایطی بشید که عملا دارید آزمایش میشید و خیلی از اوقات اتفاقاتی که در زندگی میفته اونقدر ناگوار و سخت هست تحملش که شما رو به غلیان میاره، شما رو به جوش میاره، شما رو میرسونه به بویلینگ پوینتتون، میبردتون تا نقطه جوش. کسی دلیلش رو نمیفهمید و درگیر زجر و عذاب میشید. میگه همینها باعث میشه که، همین آزمایشات باعث میشه که شما در زندگیتون به مرور وقتی مخصوصا میافتید در مسیر سلوک، همین که میبینید یک خضری هست که یک کشتی رو سوراخ میکنه، همین که میبینید یک طبیب الهی هست که یک شربت میده به زرگر که جلو چشمتون بیفته بمیره، همین چیزهایی که نمیتونید درکش بکنید و تصمیماتی که متعاقباً با توجه به این اتفاقات میگیرید باعث میشه که شما یواش یواش ناخالصیاتون پاک شه، به جوش بیاد این طلای وجودتون و ناخالصی هاش مثل زبد، مثل اون کف مایه بیاد رو و جدا شه. در بیت 234 و 235 میگه تا نبودی امر و الهام اله، او سگی بودی دراننده نشاه. پاک بود از شهوت و حرص و هوا، نیک کرد و لیک نیک بدنما. داره میگه تا نبودی امر و الهام اله، اگر این امر و دستور خداوند و الهام و وحی خداوند نبود که این طبیب الهی یک سگ دراننده بود. او سگی بودی دراننده نشاه. پادشاه وجود ما نبود که، یک سگ دراننده بود اگر بدون امر خداوند این کار رو میکرد. این داره میگه که اگه هر ناملایمتی رو میبینید این حساب رو روش نکنید، ها امر باید امر خداوند باشه. پاک بود از شهوت و حرص و هوا. میگه
اون طبیب الهی از حرص و هواهای نفسانی و شهوت پاک بود. نیک کرد و نیک بدنما. یه کار نیکی کرد، کار درستی کرد، ولی خب ظاهر بدی داشت. تو همون غزلی که عرض کردم براتون تفسیر کرده بودم این رو که میگفت من دلم میخواد کسی که به دست خداوند کشته میشه دلش میخواد بره و به قومش فریاد بزنه که خدایا چجوری من باید به اینو بفهمونم، به این قومم بفهمونم که خداوند عیان میکشه ولی در پنهان 100 جان بهت میده. داره میگه شما ظاهر امر رو میبینید، در ظاهر دارید از بین میرید، در ظاهر دارید کشته میشید، اما در پنهان اون 100 جان به شما میده. فقط مسئله اینه که این رو در ظاهر انجام میده، اون رو در پنهان، اون رو در خفا، و شما این ظاهر رو میبینید. همیشه درگیر سطح میشید و عمق رو رها میکنید. اینجا هم داره همین تناقض رو میگه نیک کرد و نیک بدنما. کار نیکی کرد ولی نمای این کار نیک بدی به نظر شما میرسه چون دلیل پشتش رو درک نمیکنید. در بیت 236 و 237 باز برمیگرده به داستان خضر و موسی. گر خضر در بحر کشتی را شکست، 100 درستی در شکست خضر هست. وهم موسی با همه نور و هنر، شد از آن محجوب تو بی پر مپر. یک نکته خیلی مهم توش هست. میگه اگر حکایت همون داستانی است که میره تو کشتی و توی دریا و کشتی رو سوراخ میکنه، بحر به معنای دریا هست، میگه اگه خضر رفت در دریا و یک کشتی سالم رو برداشت سوراخ کرد، 100 درستی در شکست خضر هست. در اون شکستن و اون سوراخ کردن 100 تا کار درست هست که تو درکش نمی کنی، چون تو نمیدونی پس پرده چه اتفاقی میفته. وهم موسی با همه نور و هنر، میگه حتی حضرت موسی هم با اون همه عقل و ادراک و مرتبه نورانی که داشت نتونست اسرار کار خضر رو بفهمه، متوجهش نشد، شد از آن محجوب تو بی پر مپر. میگه پس تو نباید بدون بال و پر عشق بپری، بدون اینکه کسی تو رو هدایتت بکنه نباید همینجوری در این مسیر پرواز بکنی، چون آسمان معانی خیلی گسترده است. ممکنه هی بخوری به جایی که نفهمی چرا، هی برسی به نقطه‌ای که دلیلش رو ندونی و این منصرفت بکنه و برگردی. نکته خیلی مهمیه این تو بی پر مپر اشاره به این میکنه که در مسیر سلوک حتما باید مرشد و هادی داشته باشید. سر خود نمیتونید این کار رو انجام بدید. پر عشق چون قوی شد غم نردبان نماند. پر عشق چون قوی شد، وقتی این پر عشق قوی میشه شما دیگه میتونی پرواز کنی، غم نردبان نداری. ولی پر عشق باید قوی بشه. شما نمیتونی در آسمان معانی همین شکلی پرواز بکنی وقتی مرشد نداری، چون پر عشقت قوی نیست. در بیت 238 و 239 میگه آن گل سرخ است تو خونش مخوان، مست عقل است تو مجنونش مخوان. گر بودی خوی مسلمان کام او، کافرم گر بردمی من نام او. آن گل سرخ است تو خونش نخوان یا مخوان، میگه خون اون زرگر خون نبود، در واقع گل سرخ بود. عملا اون طبیب الهی خون نریخته بلکه یک گل سرخ رو از ساقش جدا کرده. خوب دقت بفرمایید. مست عقل است تو مجنونش مخوان. داره میگه اگه به اون زرگر یک ستمی روا شده، اون شاه و اون در حقیقت طبیب الهی مست عقله، تو فکر نکن دیوونه است بی دلیل رو کشته، بی دلیل خون رو ریخته. این خون نیست، گل سرخه. این اشاره میکنه به یک فرقه هم در صوفیه بهالیل نامیده میشن که یک ظاهر شبیه دیوانه ها دارن در صورتی که پر از عقل و هوش و ادراک هستن. در حقیقت قلندرها هم همین گونه بودن، تمام موی سر و صورت رو میزدن، همه موها رو میزدن و در اجتماع حاضر میشدن و زمانی که میدیدن مردم اینها رو مثل دیوانه خطاب میکنن از قلندرها فاصله میگرفتن و همین فاصله گرفتن بقیه از اونها رو به عزلت میبرد و به کنج عزلت میشستن و به تفکر میپرداختن. این هم یک طریقه‌ای بود برای جدا شدن از مردم براشون، برای اینکه جدایی بندازن بین خودشون و عوام. در صورتی که حافظ بیت بسیار زیبا در این غزل، در این رابطه یک غزل سروده، یک بیت خیلی زیبایی داره. میگه نه هر که چهره برافروخت دلبری داند،
نه هر که آینه سازد سکندری داند. هزار نکته باریک طرز مو اینجاست. نه هر که سر به تراشد قلندری داند. اینجوری نیستش که فقط ظاهرش رو رعایت بکنید. شما اگه درگیر ظاهر بشید به اصل ماجرا نمیرسید. مست عقل است تو مجنونش مخوان. فکر نکن دیوونه است این کار رو میکنه. ظاهر رو نبین، پشتش یک عقل و ادراکی هست. گر بودی خوی مسلمان کام او، کافرم گر بردم این من نامه او. اگر منظور اون طبیب الهی این بود که خون یک مسلمان رو به کام بکشه و مباح بکنه، خونش رو حلال بکنه و صرفا اون رو بکشه بی دلیل، من کافرم گر بردم این من نامه. من کافرم اگر اسمش رو بیارم. دلیل هست پشت اون، صرفا فقط یه خون نریخته، اصلا به همین سادگی کنارش رد نشید. در بیت 240 و 241 به یک حدیثی هم اشاره میکنه. میگه می بلرزد عرش از مدح شقی، بدگمان گردد ز مدحش متقی. شاه بود و شاه بس آگاه بود، خاص بود و خاصه الله بود. می بلرزد عرش از مدح شقی. شقی یعنی تبهکار، جنایتکار. یک حدیثی بوده که هر موقع یک شخص تبهکاری در حقیقت مورد ستایش قرار بگیره، خداوند چنان به خشم میاد که این عرش خدا میلرزه. اینجا داره همون رو اشاره میکنه. میگه می بلرزد عرش از مدح شقی. یه عرش جهان هستی از این که من یک تبهکار رو بخوام ستایش بکنم شروع به لرزش میکنه. اون طبیب الهی بوده، تبهکار نبوده، بی خود خون نریخته. بدگمان گردد ز مدحش متقی. به خاطر اینکه مدح شقی، مدح یک تبهکار و جنایتکار یک کار مذمومه، کار درستی نیست. شاه بود و شاه بس آگاه بود. میگه اون شاه از سمت خدا اومده بود. اینجا خود طبیب رو داره میگه، صرفا کلام لغت شاه هست اما استعاره از طبیب الهی است. مثل یک پادشاه از سمت خدا نازل شده بود که آگاه و دانا بود، خاص بود و خاصه الله بود، از دوستان و خواص خداوند به شمار می اومد. بی دلیل کاری نکرده، دلیل داشته و ما نمیدونیم. در بیت 242 و 243 میگن کسی را کش چنین شاهی کشد، سوی بخت و بهترین جاهی کشد. گر ندیدی سود او در قهر او، کی شدی آن لطف مطلق قهر جو. خیلی بیت مهمیه. داره میگه اون کسی رو که یه چنین طبیب دانایی که از سمت خدا میاد میکشه، آن کسی را کش چنین شاهی کشد، سوی بخت و بهترین جاهی کشد. اون کسی که خود خداوند کسی رو مأمور میکنه که بیا جانش رو بگیره و برداره ببره، در حقیقت اون مقتول، کسی که به قتل رسیده، به نیکبختی رسیده، مقام رفیعی پیدا کرده که خود شاه دست به کار شده، خود پادشاه جهان، پادشاه عالم هستی دست به کار شده برای گرفتن جانش. گر ندیدی سود او در قهر او، این بیت خیلی مهمه، کی شدی آن لطف مطلق قهر جو. میگه تو درست نگاه بکن، قهر خدا هم بی دلیل نیست، او لطف مطلقه. برای لطف کردن به بندگانش و مخلوقاتش هم از هیچ کاری دریغ نمیکنه، هیچ وقت هم دنبال دلیل نمیگرده برای این لطف. پس چی میشه که قهر میکنه؟ حتما یک سودی در قهر اوست. گر ندیدی سود او در قهر او، کی شدی آن لطف مطلق قهر جو. میگه این طبیب توی کشتن این زرگر خیر و صلاحی هم نمیدید که این لطف مطلق الهی، این طبیب هم از سمت خداوند اومده بود دیگه. کی قصد قتل او رو میکرد؟ این اگر در قهر خداوند یک مصلحتی نباشه که انجامش نمیده، که لطف مطلقه، پس قهرش هم خالی از لطف نیست. حالا اشاره میکنه جلوتر در بیت 244 و 245 میگه بچه میلرزد از آن نیش حجام، مادر مشفق در آن غم شادکام. نیم جان بستاند و 100 جان دهد، آن که در وهمت نیاید آن دهد. دارم میگه بچه میلرزد از آن نیش حجام. حجام یعنی حجامت کردن، نمیدونم، فکر کنم بدونید، یه سرچی تو اینترنت بکنید. این که یه وقتی خیلی با جزئیات توضیح میدم، برام دسته از عزیزانی هست که با زیرنویس من رو دنبال میکنن. 30% از بازدید کننده های کانال به لطف شما و حمایت شما، البته انقدر بزرگ شد کانال به سرعت،
بازدیدکننده‌هایی هستن که فارسی زبان نیستن و با زیرنویس میبینن، بنابراین ممکنه خیلی از رسم و رسومات ما رو ندونن. حجامت همون تیغی هست که از پشت به بدن میزنن و این خون آلوده رو عملا تصفیه میکنن. یه سرچی راجعش بفرمایید تو اینترنت متوجه میشید. میگه این قهر خداوند برای مخلوقش مثل حجامت بچه میمونه. وقتی که یک بچه‌ای رو میبرن حجامت و پشت این رو برش میدن، این تیغ میزنن عملا که حجامتش بکنن، این بچه هم خونی مقدار از دست میده و هم از ترس میلرزه به خودش. بچه میلرزد از آن نیش حجام. مادر مشفق در آن غم شادکام. ولی مشفق یعنی مهربان. مادر که نمیتونه زجر بچه‌ش رو ببینه، ولی مادر مشفق، این مادر مهربان، در همون لحظه که کودکش هراسان شده، ترسیده و داره میلرزه، مادر حالش خوبه و شادکامه، چون میدونه که این حجامت برای سلامتی بچهش خوبه. مادر مشفق در آن غم شادکام. حالا این رو تعمیم بدید به خداوند و مخلوقش. خدا هم قهر میکنه، خالی از لطف نیست، دلیلی پشتش داره. اگه تشر بهتون میزنه، توی مسیر سختی قرارتون میده، یه جایی رو برمیگردونه ازتون، بی دلیل نیست. اون لطف مطلقه، نمیتونه از بندش رو برگردونه. اگه داره رو برمیگردونه، اگه فکر میکنید رو برگردونده، یه دلیلی پشتش هست. نیم جان بستاند و 100 جان دهد. قبلا راجبش غزل خوندم. این جون ضعیف تو رو میگیره، این نصف جونت رو میگیره، نیم جانت رو میگیره، 100 جان بهت میده. خودخواه رو ازت میگیره ولی جاش 100 جان بهت میده برای اینکه به او برسی. آن که در وهمت نیاید آن دهد. پاداشی به تو میده که در وهم و تصور و گمانت هم نمی گنجه. چیزی به تو عطا میکنه که فکرش رو هم نمی کنی. در بیت 246 بیت آخر این داستان میگه تو قیاس از خیش میگیری ولیک دور دور افتاده ای. بنگر تو نیک. داره میگه تو قیاس از خیش میگیری. تو میخوای سر از کار خداوند در بیاری، از اسرار الهی، از این اتفاقاتی که نمیدونی از کجا سرمنشأشون چیه، دلیلشون چیه، قیاس از خیش میگیری، با کار خودت مقایسه میکنی، کار خدا رو با کار خودت مقایسه میکنی. عقل تو محدوده، او عالم و قادر و لطف مطلقه. او تو رو بهتر از خودت میشناسه. تو میخوای با عقل خودت بررسیش بکنی، تو سلام اصلت خودت رو نمیدونی. هزار یک اتفاق در زندگی برای آدم میفته که آدم هر چقدر هم فکر بکنی دلیلش رو نمیفهمه. به خاطر اینکه دلیل خداوند برای اموراتش فرا و ورای ذهنیت و عقل محدود ماست. جان داریم همینه میگه، قیاس نکن، تو دور دور افتاده ای. بنگر تو نیک. سطح رو بزن کنار، وارد عمق بشو. وقتی خیلی عمیق میشی، تا ته تهش میری جلو، متوجه میشی با تمام این داناییت که برای خودت فرض کردی هیچی نمیدونی. برای همین هم هست که میگی به اون نقطه که میرسی میفهمی خداوند اگر قهر هم باهات میکنه حتما چیزی میدونه. اگه بنبست میذاره وسط مسیرت، برای این نیست که نذاره تو به خواستت برسی، برای اینکه میدونه اون رو نباید برسی. اگه راه تو میبنده، برای اینه که مسیرتو عوض بکنی، از جای دیگه بری، نباید از اون راه بری. بنابراین تو فقط باید بهش عشق بورزی و اعتماد کنی و توکل کنی به او و بدونی که او خیر تو رو میخواد و هیچ وقت برخلاف در حقیقت مصلحت مخلوق خودش، چیزی که خلق کرده، قدم بر نمیداره، چون او عاشق توست. در همون ابتدای مثنوی تکلیف رو برای شما مشخص کرده. جوشش عشق است کاندر می فتاد. می، این جوشش می هم از سر عشقه ها، سرمستی از سر عشقه. دیگه جایی میرسه که دیگه به نفرین میرسه. آتش است این بانگ نای و نیست باد، هر که این آتش ندارد نیست باد. نیست باد یعنی عدمش به از وجود، بمیره بهتره. کسی که این عشق رو در سینه نداره، با عشق زنده نیست، بمیره بهتره. باید بره بمیره. حافظ از این یه قدم هم میره جلوتر، حتی با شیطنت‌های مخصوص خودش. میگه هر آن کسی که در این حلقه نیست زنده به عشق، بر اون نمرده به فتوای من نماز کنید. مولانا میگه اصلا باید بره بمیره کسی که این آتش رو در اون وجودش و این عشق رو نداره. حافظ میگه مرده خودش خبر نداره. نمرده همجوری که زنده است وایسید به فتوای من نماز میت و نماز مرده براش بخونید. مرده حواسش نیست.
برای همینه که جای دیگه حافظ میگه هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. این عشق معیار زنده بودن و مرده بودن شماست. عشق دارید، زنده اید. عشق ندارید، مردید، خودتون خبر ندارید. بریم برگردیم، جملات آخرم تقدیم میکنم. خب ممنون از اینکه این پست رو هم تا انتها همراه من بودید. ببخشید یه ذره جدی صحبت کردم به خاطر اینکه رسیده بود به عمیق ترین بخش های داستان. عرض کردم عجیبه از همین جهت قرار بود به شما بگه چرا این کار رو کرده ولی نگفت. و به همین دلیل میخواد به شما بگه اگر مرید هستید نیاز به مرشد دارید، چون همه چیز رو نمیفهمید. دنبال فهمش هم نرید. اتفاقاتی میفته که شما نمیفهمید. ولی راوی این داستان خود مولاناست، میتونست یک دلیل براش بتراشه، اصلا میتونه زرگر رو نکشه، ولی این کار رو میکنه و به شما میفهمونه که دنبال دلیل این نرو. به دست به امر خدا بود. دلیلش رو ما نمیدونیم، دلیلش رو خدا میدونه که به شما این رو اگه تأمین بدید بگه که اتفاقاتی در زندگی شما میفته که شما نمیدونید چرا، اون میدونه، پی دلیلش نکردید، از فهم شما خارجه. کاری که قراره بکنیم اینه که در انتهای هر داستانی از مثنوی یک اپیزود جداگونه ضبط میکنم برای رمزگشایی ازش و تحلیلش و نتیجه گیریش. بنابراین داستان کنیزک و پادشاه اینجا تموم شد و ما یک پست دیگه هم داریم با هم. یک پست دیگه تقدیمتون میکنم که از این نتیجه گیری داستان رو میکنه و بعد میذاریمش کنار، میریم سراغ ادامه مثنوی که داستان توتی و بقال شروع خواهد شد. بنابراین حتما همراه من باشید. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، خواهشاً کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید زودتر 10,000 تایی بشیم. اگر 10,000 تایی بشیم امکان این که من براتون استوری بذارم هم برای کانال باز میشه و من میتونم راحت‌تر روزانه با شما در تماس باشم. صحبت‌های جزئی اگه داشتم میتونم استوری بکنمش خدمتتون در کانال یوتیوب، به خاطر اینکه پست به هر حال تمهیدات ویژه‌ای رو نیاز داره و زمانبر هست. اگر اینستاگراممون رو هم فالو نکردید حتما فالو بکنیدش، پست‌های جذابی اونجا داریم براتون و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که لینک همش رو این کنار دارید می‌بینید. بچه‌ها براتون گذاشتن برای اینکه دسترسی پیدا بکنید به هر کدوم که علاقه‌مند بودید و بتونید محتوا رو بین عزیزانتون که علاقه‌مند هستن به این مدل و به این قسم محتوا شیر بکنید. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری دارید، اگر داخل ایران هستید آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل مجموعه پرژن پویتری استفاده بکنید، همیاریتون به دست ما برسونید. بسیار به ما کمک میکنه و سرعت ما رو بالاتر خواهد برد و امیدوارم توی اپیزود بعدی که نتیجه گیری از این داستان و رمزگشایی از تک تک نقاطش هست همراه من باشید. اپیزود مهمی، اون رو اصلا از دست ندید. به سلامت.